کیما بردنش؟ Andam bu tahvil možda babiš. بردنش کورو سی چه بردنش آزادش نکنیم سی با او درد سری بود را رضایت بده تا آزادش کرد ولی باید با شوهر بزنیم زنامونه آزاد شدیم ده نه آنیرم زامونه سلام یه دوتا گسی خوام الو آواز نمیده خوبی؟ کیما بردنش؟ اوه خلاصه که امنی ترام بیام روستای تری بیایستد زای شهر واسطا بیام باید بریم خب بیایستد زاده شهر واسطا بیام باشه باش خدا اوه او زینب انجی رفتن برد ایش هر دفعه شر زدی هر دفعه شر زدی دیجا دو چهار شیش هشت دوازده زد چهارده Buranın zemini seçmişten salkınma. Ortamar. Beş başım. Alo. Ku tarafi? جلوتر
به پل زلوتری. خب باش خداحافظ. ایام بیام. خداحافظ. همش بس، همش خلقی شربو زینب تا پس نایمان. کنی گمی طرفدون چورو مجتبی رضایت میده به زینامو. اینا من نوشت خواندم که باید تحویل مجتبی بشه. اگر چنانچه اینا من خوند نام رضایت نرفت هیچ وقت با او آزاد میکنم. چه گرفتش؟ می دوش پس این گرفتش گفتش امروز هم یه نامه نوشت که دیوم دوش نومه اصلا سر ایمان نزد. دوش نومه تیم مزامو بود. الله چیکنی مجتبی بیو تا بریم تی زینب بیو. زیتش شدیم؟ نه همچنین دست نفری و من گرفتم بردنش داد ایمان نریمش. چی نامه نوشت داد تو؟ خان نوشتش که مامورل موقع تحویل ما داشت بشه زمینه تا باره شون زینب مجتبی شاد دلش بسوسی باش برای رضایت. از طریق بود دوباره خانم شروع کنه شیشه رضایت کنه. دیوم اصلا دوشید نومه سچه دست بیان آبی نومه مزامو آبو پا گرفتن بردنش بی. من بودوشی رو کنش اولی من تدیدش شدن که رضایت گرفت یا نه که نه هر طرف هم ازیت شو شدم فایده نداشت که رضایت نیدی که خوف بیا بریم گرفتن بردنش. اون سای ما دارن هر روز دوباره در سر زدی. اذیت شدن ایشان دست نیاز الا برنسی زینب بون زینب بنده بالا ناراحتی. بخیم برین رضایت بیمم دوباره اون زینه آمود هر روز یاد اذیت بکنه و اینو اصلا سکنی دوباره موزریا شروع اداد شد دوباره بیشتری این دست بردار نیست. سکنی
اسماعیل بیای زميلة وما اینه داریم؟ خوبی؟ دوره که می موزه خیلی خوبی کوچیک دلوفت شاکورم دیگه ندیگه نمو چطوره؟ چه حرف میزنی؟ بوت گرفتم برد چی گرفتش؟ بردنش کورو بوت گرفتم بردن این نامه ننوش داوت زمیده خانده به مازم بردنش کورو سی چه بردنش؟ با دیگه در نه امروز دارن ندین چون زینه آزاد کنیم زینه آموز آزاد کنیم به اون تعمید کیدم زندانی هست حالا باید چی کنی؟ بوگ ندارم طرفی خواهم دلم سیشونه سوزه کارشونه داشته باره باید بزنم رو زرد بدین تا آزادش کنم دیگر دارن ندین به اون تعمید زندان باز حالا باید چی کنیم موجه بود نه اونو من به دل آبیم نه اون برن رضا و حد سکت تو تصمیم میگم دوباره آزید طبقی نامه که نوشتیم یا رضایت دیدی یا قانون بده بگذیز آزاد مثل قبلا قاضی بگذیز اونم چی کنم آزادش کنیم یا نه اگه آزاد زنامون آزاد کنی خیال دوباره ایرم زام خمی با اگه آزادش نکنیم هم بور یافتم دردست یه اتفاقات تو ممکن کاشی درد سرت ممکن نگران بابا چی کنم برم با اون آزاد بکنیم جانو چی کنم نامه نوشتن دامه که برده موزه من تصمیم است الان نیستم بیافتن من درد سر شو درد سر درست کرد زنامو بس که میره رو و را تا من اذیت چه تا من شکایت کرد اگه رضایتش ندام با او یافتم درد سر الان چه کنیم یا باید رضایت بدیم باید برایم زنامون آزاد کنیم زنامون آزاد کنیم سی خون درد سریم آزادش نکنیم سی با او درد سریم هر طرف داخل این درد سر. من سهم تو من افضال نه پیش گوشی اتفاق نیستو چطوری من باردنش اذیتش کرده دوش بسین و من یه چند روزی رفتی دنبال زینب چی رضایتی دن نیدن که نه هرچی سعی کردن تلاش نازید شو کرده من فایده ناره اگه رضایت نیدیم دوباره آزید میکنیم خب حتی برین تا زینب رضایت من هم هرچی جیری بستم هرچی میکردن فایده ناشت بردنش در نامه نخوان نوشت داده چه مأموره لوبه که بچه زمینه تا برید بشه مویده بازینه یا رضایتی دیم یا دیگه بمتونه نیم با او خوش اشتباه که با او باید امروز با ما بیون حد و روستا بذاری و در بیام اینه دل و روستا نیشنه
روزی که خان بردش گیرو بردش متی عوضابی بای ما بی کمک موبی تا لحظه ای که گرفتم بردنش سوده متی عوضابی الان چی کنی؟ اگه هم بخوام رضایت بدن زنم ما از آزاده بود موجه با نارد دوباره موتوری بزنه یا زیاد تکنه یا قصد داره بدزد یا به لایو ستیار خوش دایی دوباره نقشه کشن شاید از طریق یکی در انصاب بدزد یا به لایو سرد بیاره من همیشه موجبا میره موجبا با درست کار درد سر المو یکی دوتا نیسته یکی اشتباه میکنه یه درد سر نشروع من هم نخواستم ناراحتش کنم ده مجبورم تو کاری رو دستم نمیام توضیحی که برن رضایت بدم باشه با نباد ایشانه چند روز هم اصلا به حال فتونیله شاید خوشحال بود یه روز زندگی تونه کنی یا اصلا کارشون نیادم دی امید سه روز دوشی ما حتی منتظر بیرون با او بیا نومد تا روز ساعت شد بیا آزاد بون تم زندان بون دوباره مو کاره لیکن نزنم و از طریق یه چی در دوباره شان ازیتی کن هر بار با اونه شوید چیه حالا هم اگه با اونه ما بگم سی مهم نیسته ولش کنه یا نکنه برای با اونه دست جونن مزام بود دست سرمونی هد باید ما با حرف زنیم مشابه میگه نه تا من نظر زینب سنه اگر رضایت برین دوباره یا با موزه با حرف بزنم هم تنانی ترم تصمیم گرم برام رضایت بدم شاید اگر رضایت دم مومی رضایت ممکن موزه با اگر تسیت رضایت باید با هم تصمیم گرم اگر موزه با اگر رضایت نمت رضایت مشتبا نبی بیز گوشتی نبی من برده اساس نیست میشه به اونه داره تا برم بالا با موزه با حرف بزنیم منم ایرسی هرچه موزه با درای سختیه از یه طرف اگه آزادش کنم هم از یکی کن از یه طرف با اون از یکی خبره مالم نمی سرزیر رضایت چی کنی؟ برای رضایت با اون تا آزادش کنه یه فردا چی بیا از یه طرف دلم پیشوی سوزه هم زنامو داخل زندانه هم با او از یه طرف هم اگه آزاد شد کنم دوباره هم خم اذیتی اگه سنگت نیستم دلم نخوام آیا درست کنی و سی فچ بشین فچش فچون درگیری توش درستش کنم اصلا اهمیت به ایش نیم روشونه شدیم افتتاح بیشو بینا افتتاح شد یعنی تصمیم سختی که بیاره باید مشورت کنیم به نتیجه رسیدن باید فکر کنیم که صبح اگه یه اتفاقی افتاد هم دیگه مقصر ندارم اصلا خدونه اینه پایبند حرفشون نیست همونطور که اون نامه نوشتم به روستا دوباره در هیچ کاریتی ناریم دوباره معذیت تو شدن دوباره زنامون آزاد کنیم دوباره هم مکارلش میکنیم هیچ وقت به حرفش رو اعتباری نیسته دیگه باید خمون تصمیم گرفت اونا هیچ وقت دل نار دلم سیش و سوز هم زنامون زندانه هم با اون زندانه
ولی اون دو چوسی نیست. این کار تکراریشون انجام میده. همین حرف همیشه ای. فقط سنت دیگه سنت. نون این سنت سنی که خان پا بزابمون. حالا اون نمازات کنیم با موجبات دوباره اذیت می. چیزه؟ همین یاد باره؟ همین همیشه. و دیگه موجبا نومده تو اصلا؟ دیگه شما جوشم اومد تیمو جوی سربازی بود همین که میدونی اسمش اومد سربازی بود بعد سربازی شبان که اومد آخر روستا موجبانه نه بعد وقتی جریان فهمست اومد که یه هم مثل اون ازیت تو چه یا؟ نه یه ازیت مونه و مامایت که برست در برابر بوش به مامایت برابر شد ها بالاخره شو هم خسته بون بدید دونن همه شو بامونه ولی پیرن که سنشو بالای بودارمون اونو نیفهم این قانون خشونه داره هیچ اهمیتی به حرف لیشا و دور برای شوناره چند باری به اون موجه با اون از یه که میرو اسماعیل که اسماعیل بلیم بیا برام اسماعیل گفت نگه اسماعیل باید بیاد سه که نه ایشا باید به هم زده این با اونشون هر بار با یه باهونه یا میره خب اسماعیل هم میسه خارهای مجدبان حتما داره شاید بروش بخواه زوری یاد بر آموشه بهش یاد بر خالشه بالاخره یه پیشنهادی داره سیش به همون روستا ها اون امیره می حرف لنز اتفاقا یه شاخه میره اسماعیل مسخ تو کنی نیز وقت زازه میداد که اسماعیل گرد نه کدیم باید سکنی نه به واقعا باید تصمیم آقادانه بده زودم تصمیم نگیر شاید هم میگی صد لز بازی شد با اون نگرفته بود بخواه نقشه رو کسی شد شاید دیگه همش نقشه شد مثل اون بار که با اون نگرفتم برده با اون بردوتی شما پیشات دوباره بخوانیم یه نقشه زدی دیوشش باید یه کاری یه کاری تا بریم یه چی درست کنیم زینب ها چه مشکلی پیش اومد که با ما شباد این داهل شکنم زمیل اومد که داخل روستا شد زمیله چی؟ یه دیمه بیته؟ ها همین که باید گفتم خیلی حمایتم چه یه بی؟ از داره خوشحال قربونت من دیگه داخل روستا اگه خانوم با اومدی رو با گتار زد و زنامون ندی آزادش دید سنونید حالا انشالله چی خیره حالا یه فکر هم در مورد چی کنی نه تا بریم در تا بریم یه توی درست نیستی مشروبا و واسطا
خوب کاری چی عالی. یه مشکلات همون عبوسی دینم هر بار یه مشکل
نامه gördüm. من بدن نیست برگرد تو بستن شد برگشت نون بیو یه ریزی هم قمر زینه مثل شهر درخت بریز قمینه را شد کیشنه اسماعیل شنیدی؟ من اینجوری بیاریش من با دست در نیخه دست نمازم هستم بیا بیا
شو ده متى؟ Cemil abi de İsmail bu. اسمعي اسمعي لا بعد شو تسوي السلامة
دمیلتون هم بسیم درد سر میشه مشکلات شاید شلیلی ما روز به روز بیشتری یا ما شلایدی کنی یا ما شده یاسمش نشیدیم خب دویش مرد که ندار نیترم الاف بخیر زمینه دومونه؟ آه این تابانه لغمه نون خیلی خسته تاول دیگه چه؟ دیگه باید روزات این دیگه چه؟ زینه خانه که بار زد بدی تا زنامو آزاد بود تا به اون آزاد اگر من ازت سکنم برام زدم زنامو آزاد بود یا ایل اذیت میکنه اگر هم نوابو هم بازم در هر صورتی هم اذیت میکنه ولی میدونم سیش خصوصی شدتاش زندان بخاطر باید تقصیر بزنیش تو چه تأثیری داشت؟ داخل روستا مصرفی بی سرسیدار هرچه از یه طرفی دو تقصیر از یه طرفی تفکر خشو بودیم خشو باید عوض کنن این رسم بکنیم دو دل آویونو یعنی صبح برام زدم تا روز آزاد کنه نه حالا رضایت بده تا آزادش کرد ولی باید با شوهر بزنی قبلش اونا هیچ هر حالیش رونی هر چیز آنه شده برام زد هر چند اونا به هر فرق شو هم خواهی برنست حالا رضایت بده تا اگر اومد دوباره اذیتمون کم باز شکار 100% مطمئنم دوباره آن زد خب به تابلن دومه فعلا تابلن دومن زمینه هم برکوزه ستا تابلن دومه لغنو بخوریم بلند
بارون میزنه. میره نظر تقصیر منه یه اتفاقی که داخل روستا افته شفیت مقصر نیست. خوشو مقصر. اون بزرگ عقل دارم. فهمیدن بگی بازم کار اشتباه انجام دادن. از خانسیشون منم. نه بچه‌شون منم نه هیچ. حالا ما جواب گفتیم صبح من رضایت دیدیم که آزادم اگر هم میخوایم با اون حرف بزنیم خب اونم حرف چو سر حرفشون نیاز بازم دوباره تصمیم کنه دوباره سر نظر تو تحکیل بشه اگر رضایت بدین دوباره از اگر هم رضایت ندم هم یه دونده دوباره آن از فرقی نیکن تصمیم آخر تو همینه؟ موجه با چکن رضایت اونو میدونم سیبو تو سوزیرین رضایتی فقط سی بخاطری شاهنده اینی رفتن زانیه مقصرش خشی ماجد اینجا بلکو خوشمزه نوش دونه زمیره زش دستو در نکن بارون میزنه ماجا خدا را شد مستوبقا رضایت اینو تازه نموت آزاد کنه تا به اوتم خان آزاد کنه تا من این دسته هر شویاسن یا مزامونی بود آزادش کتم بیم بازی خان چکنه اگه باز اومن مزام معاوره نم همی کاری نستم آخه همه چی درستیم هر بخوای بشینی فکر کنی فایده نهاد بیست تابرین داخل یا ای بارونی زن زینب استاد ایست تابرین داخل یا علی ایست تابرین داخل شابرن داخل ما بسیدی بزن رسیده زن که خیلی بارون زینب سردمه زنه نبود شما رو داخل ساکتی نبود داش سکس بالکل خوبیه زنه امیدوارم این تصمیم چی گرفتین اونم و اشتباهشو بگید امیدوارم بفهمن کارم چو اشتباهی وقتی چیز نامونه آزاد شدیم دنه آنیر مزامونه
لیختن به این پای هر چیز خلاص با او تقاس کارل خوش پرسیدیم اگر همو اول با شابی عمر به روستا برفتیم این مشکلات بیشتر نیاد اونو خیلی ما رضایتی دیم گناه دارم شامل چی پیشو گفتن ناراحت نشد